پرزیدنت دونالد ترامپ تصمیم گرفت برای آخرین بار تعلیق تحریم‌های اتمی علیه ایران را تمدید کند و آمریکا را در توافق هسته‌ای ایران با شش قدرت جهانی نگاه دارد. به گفته مقام‌های کاخ سفید، اگر بریتانیا، فرانسه و آلمان برجام را ظرف مدتی که پرزیدنت دونالد ترامپ تعیین کرده است اصلاح نکنند، آمریکا از توافق خارج خواهد شد. مهدی آرامی و جزئیات بیشتر در این باره. پرزیدنت ترامپ ضمن تمدید تعلیق تحریم‌های اتمی علیه ایران به کنگره آمریکا و متحدان اروپایی این کشور 120 روز فرصت داد تا نواقصی را که او در توافق موسوم به برجام فاجعه بار خوانده است رفع کنند. پرزیدنت ترامپ در بیانیه‌ای که کاخ سفید منتشر ساخت گفت توافق مزایای زیادی را در ازای مطالباتی اندک به ایران داده است. به لطف این توافق رژیم ایران مبالغ هنگفتی را دریافت کرد. دسترسی به بیش از 100 میلیارد دلار از جمله 1 میلیارد و 800 میلیون دلار پول نقد که به جای خرج شدن برای زندگی بهتر مردم ایران برای تسلیحات، ترور، سرکوب و پر کردن بیشتر جیب رهبران رژیم فاسد به مصرف رسید. مردم ایران از این موضوع آگاه هستند و این یکی از دلایلی است که به خیابان ها آمدند تا خشم خود را ابراز کنند. Cannot and will not make this certification. پرزیدنت ترامپ در بیانیه خود با این یادآوری که 3 ماه پیش ضمن تشریح سیاستی جامع برای اطمینان از عدم دسترسی ایران به سلاح اتمی و مهار رفتار خرابکارانه ایران در خاورمیانه تصمیم به تحریم تقریبا 100 فرد و نهادی گرفت که در برنامه موشک بالستیک ایران و سایر فعالیت‌های غیرقانونی رژیم ایران درگیر بودند، گفت 14 مورد دیگر را به فهرست تحریم‌های قبلی افزوده است. این تحریم‌ها در ارتباط با نقض حقوق بشر، سانسور و حمایت جمهوری اسلامی ایران از مسلح ساختن گروه‌های پیکارجو در منطقه است. رئیس جمهوری آمریکا می‌خواهد برجام به نحوی تغییر کند که ایران نه برای مدتی محدود بلکه برای همیشه تولید سلاح اتمی منع شود. سارا هاکبی سندرز سخنگوی کاخ سفید دیروز بار دیگر بر موضع پرزیدنت ترامپ در برابر برجام تاکید گذاشت. President still strongly believes this is one of the worst deals of all time. پرزیدنت ترامپ قاطعانه بر این باور است که توافق اتمی با ایران بدترین توافق در تاریخ است و یکی از اشکالات عمده آن این است که محدودیت‌هایی که در آن تعریف شده است دست ایران را در آینده باز می‌گذارد که علناً برنامه اتمی‌اش را توسعه دهد و به سرعت دارای قابلیت تولید سلاح‌های اتمی شود. مسلماً این مشکل بزرگی است. پرزیدنت ترامپ در بیانیه خود گفت در صورتی که برجام به این شکل تصحیح نشود، او در ضرب الاجل بعدی یعنی 3 ماه دیگر از تمدید تعلیق تحریم‌های اتمی خودداری خواهد کرد و در صورتی که مطمئن شود نواقص برجام برطرف نشده است، بلافاصله آمریکا را از توافق خارج خواهد کرد. پرزیدنت ترامپ گفت آنهایی که به هر دلیلی تصمیم بگیرند با ما همکاری نکنند، جانب جاه طلبی های اتمی رژیم ایران را میگیرند و در مقابل مردم ایران و ملت های صلح طلب جهان مسئول خواهند بود. مهدی آرامی، صدای آمریکا.